25 دسامبر 2010 پلیس لندن یه تماس خیلی عجیب غریب دریافت میکنه. البته محتوای خود تماس خیلی عجیب نبود. یه نفر زنگ میزنه و میگه که یکی از آشناهامون توی وان حموم غرق شده. موقعی که پلیس رسید به محل حادثه، اونجا بود که متوجه شدن که این تماس یه تماس عادی نبوده. خونه به هم ریخته بود. روی در و دیوار یه عالمه لکه خون دیده میشد. ولی از همه عجیب‌تر حضور چند تا بچه قد و نیم قد توی سالن اون خونه بود که همشون مثل موش آب کشیده جلوی مامورای پلیس وایساده بودن و با ترس و وحشت داشتن بهشون نگاه می‌کردن. در و دیوار خونی خونه داد میزد که پرونده پیچیده‌تر از این حرفاست و پای یه غرق شدگی ساده توی وان حموم وسط نیست و در واقع یه قتل اتفاق افتاده. پیر و جکلین بمو تو کشور زیر یا جمهوری دموکراتیک کنگوی فعلی زندگی می‌کردن. بچه بزرگترشون یه دختر به اسم مگالی بود که تو فوریه 1983 یا سال 1361-62 خودمون به دنیا اومد. بعد از تولد مگالی بود که پیر تصمیم گرفت که خانواده‌اش رو برداره و واسه زندگی بهتر و پیشرفت از کنگو برن فرانسه. خانواده بما توی پاریس ساکن شدن و اونجا پیر یه نجاری باز کرد. اولش یه نجاری خیلی کوچولو بود، بعد کم کم بزرگتر شد و خلاصه روز به روز اوضاع خانواده بهتر شد. داشتن بچه زیاد بین خانواده‌های آفریقایی چیز خیلی عجیبی نیست. وقتی که کاربار پیر بهتر شد و تعداد بچه‌های خانواده هم بیشتر شد، یواش یواش از نظر مالی افت کردن، چون که نمی‌رسیدن بتونن خرج همه اعضای خانواده رو بدن. برای همین هم تصمیم گرفتن که موقت برگردن کنگو پیش خانواده‌هاشون، یکم دوباره اونجا کار کنن. وقتی که دوباره سر پا شدن باز برگردن فرانسه. مگالی اون موقع 13 سالش بود و پیر و جکلین تصمیم گرفتن که اجازه بدن دختر بزرگشون توی اروپا بمونه. خواهرزاده جکلین یعنی فیبی و همسرش فردیناند ساکن لندن بودن. موقعی که فهمیدن بموها میخوان جابجا بشن و دوباره برگردن به کنگو، خودشون بهشون پیشنهاد دادن، گفتن که بذارید دخترتون مگالی پیش ما بمونه، مثل بچه خودمون ازش نگهداری میکنیم، میفرستیمش مدرسه، نمیذاریم آب تو دلش تکون بخوره و خلاصه کلی وعده بعید دادن بهشون و اونا هم با خیال راحت مگالی 13 ساله رو سپردن دست خاله فیبی و عمو فردیناند. ولی خاله فیبی دروغ گفته بود. اصلاً و ابداً با مگالی مثل بچه‌های خودش رفتار نکرد، بلکه برعکس، از لحظه‌ای که مگالی وارد خونه‌شون شد تبدیل شد به کلفت تمام وقتشون. مگالی مجبور بود که تمام کارهای خونه رو انجام بده، از جمله آشپزی، تمیزکاری، حتی نگهداری از بچه‌ها. با اینکه خودش بچه بود ولی از بچه‌های فیبی و فردیناند نگهداری میکرد. فردیناند سنش خیلی بالا بود، از فیبی خیلی بزرگتر بود، خیلی غرغرو بود، واقعا غر میزد و کار واسه مگالی از اونی که سخت بود سخت‌تر میکرد. مگالی در کنار همه این کارا حتی خریدای بیرون خونه رو هم انجام میداد، حتی کارهایی که در رابطه با بچه‌ها بود رو هم انجام میداد. در کنار همه اینا مدرسه هم میرفت. ولی خب تصورشو بکنید یه دختر بچه 13 ساله بشوره بسابه بپزه، خب قطعاً شب نمیتونه خیلی استراحت بکنه، مجبور دوباره صبح زود بیدار شه و کار بکنه. برای همینم یه خط در میون میرفت مدرسه. تعجبی هم نداره که به مرور انقدر درسش ضعیف شد که کم مونده بود از مدرسه اخراجش بکنن. ولی وقتی که شرایطش رو فهمیدن که توی اون خونه چجوری داره باهاش رفتار میشه، خب باهاش مدارا کردن. یه چند سالی گذشت. توی تمام این سالها پیر و جکلین داشتن توی کنگو سخت کار میکردن تا دوباره شرایط بهتر بشه و بتونن برگردن فرانسه. دورادور هم زنگ میزدن، حالا دخترشون رو میپرسیدن، امکان این که بتونن برن ببیننش رو خب نداشتن. ولی فیبی و فردیناند به دروغ بهشون میگفتن که آره حالا مگالی خوبه، شما نگران نباشید. موقعی هم که خود مگالی گوشی رو میگرفت وانمود میکرد که همه چیز خوبه، به خاطر اینکه دلش نمیومد پدر مادرش رو نگران کنه. با خودش میگفت من 4-5 تا خواهر برادر دیگه دارم که پدر مادرم میبایست به فکر اونا باشن، حداقل من یه باری رو دوششون نباشم. برای همینم اصلا از اتفاقایی که توی اون خونه میافتاد و این همه وظیفه‌ای که روی شونش انداخته بودن به پدر مادرش هیچی نمیگفت. مگالی در کنار همه این کارهایی که واسه اونا انجام میداد حتی حقوقی هم نمیگرفت. یعنی فقط در این حد بودن که یه غذایی بهش میدادن و یه لباس کهنه‌ای تنش میکردن، لباس کهنه بچه‌های خودشون رو تنش میکردن. حتی بهش پول نمیدادن که بتونه بره بلیت اتوبوس بخره و بره مدرسه. مگالی توی اون سن و سال میرفت توی خونه‌های مردم کار میکرد، میرفت خونه‌های مردم رو تمیز میکرد و از طریق اون پولی که به دست می آورد کیف و کفش و لباس مدرسه‌ش و کتاباش و اینجور چیزا رو می‌خرید و حتی پول بلیت اتوبوس مدرسه‌ش رو هم از طریق
همین پول تأمین میکرد. ولی خب همیشه اوضاع اینطوری نمیمونه و بعد هر سختی به هر حال یه آسونی هست. مگالی هم به هر حال تونست درسشو بالاخره تموم کنه و میرسیم به سال 2004. مگالی دیگه داشت توی مطبه دندونپزشک به عنوان یه دستیار کار میکرد. نمیگم اوضاع خیلی عالی شده بود، اما حداقل تونسته بود یه جای کوچولو واسه خودش بگیره و مستقل بشه و دیگه مجبور نبود که واسه بقیه کلفتی بکنه. از موقعی که دیگه مستقل شده بود و واسه خودش کار میکرد، درآمدش هم خوب بود، تصمیم گرفت که یکم به خودش برسه. میرفت مهمونی‌های مختلف، دوستای مختلف پیدا کرد. تو همین مهمونی‌هایی که میرفت، یه روز یکی از دوستاش با یه پسری به اسم اریک بکوبی آشناش کرد. اریک دقیقاً از همون پسرایی بود که وقتی وارد زندگی مگالی شد، مگالی با خودش گفت این پاداش صبوری منه، این پاداش تمام این روزای سختیه که من کشیدم. به خاطر اینکه اریک فوق‌العاده مهربون بود، از همه نظر به مگالی میرسید و هواشو داشت و مگالی واقعا روی ابرا بود. کنار اریک واقعا احساس خوشبختی و خوشحالی میکرد. فکرشو بکنید، اریک پسر خیلی خوبی بود، مهربون بود، در کنار همه اینا مربی فوتبال بود، قبلا هم خودش فوتبالیست بوده. خلاصه از اونایی بود که خیلی از دخترها بهش چش داشتن و واقعا از دید دخترای دور و برش خیلی جذاب بود. ولی چیزی که اریک و مگالی رو خیلی به هم دیگه نزدیک کرد، وجه اشتراکایی بود که با هم دیگه داشتن. اریک هم توی کنگو به دنیا آمده بود و اتفاقا متولد 1983 بود. ولی خب یه سری تفاوت‌ها هم با مگالی داشت. اینکه مادرش سرزار رفته بود و پدرشون رو بزرگ کرده بود. اریک خواهر برادرایی داشت، اما اینجور نبود که باهاشون خیلی ارتباط نزدیک و صمیمی داشته باشه. بیشتر سرش گرم زندگی خودش بود. واسه مگالی تعریف کرد که موقعی که 7 سالش بوده، به خاطر وضعیت جنگ و به خاطر فقری که توی کنگو حاکم بوده، مجبور شده که همراه با یه سری از اعضای خانواده‌اش که شامل عموهاش و عمه‌اش و فامیلای پدریش بودن، از کنگو مهاجرت کنه بیاد لندن. اریک توی لندن هیچ کس جز عموش نداشت، با عموش زندگی میکرد. ارتباط خیلی خوبی هم با هم دیگه داشتن. ولی متاسفانه از بخت بد و شانس بد اریک، عموش هم یه چند سال بعد ایدز میگیره و از دنیا میره. توی این مورد میشه گفت اریک و مگالی هم وجه اشتراک داشتن و هم با هم دیگه فرق داشتن. چون که خب جفتشون خیلی تنها و خیلی بیکس بزرگ شده بودن. مگالی اونجوری به دست خاله فیبی و عمو فردیناند اونجوری اذیت شده بود. اریک هم خب توی تنهایی خودش، اما از طرفی مگالی یه خانواده داشت، یه خانواده بزرگ داشت، پدر مادری که واقعا دوستش داشتن و به فکرش بودن. ولی این دو نفر یه فرق دیگه هم با هم دیگه داشتن، اونم این که اریک با کیندوکی آشنایی کامل داشت ولی مگالی نه. حالا کیندوکی چیه؟ کیندوکی یه جور باوره که معتقدانش از جمله اریک اونو یه جور تصرف روح شیطانی میدونن. یعنی میگن که اگر که کیندوکی وارد جسم یه آدم بشه، روحش رو تصرف میکنه و روحش رو آلوده میکنه و میبایست که به هر شکلی که هست کیندوکی رو از بدن اون آدم بکشی بیرون، وگرنه اون آدم تا ابد همونطوری تسخیر شده باقی میمونه. از دید خودشون هم یه سری نشونه ها داشت، یه سری نشونه های خیلی ابتدایی و کوچیک. مثلا اگر که میدیدن یه نفر داره ناخن میجوه یا داره سر مداد میجوه، یا اگه یه نفر موقع خواب مثلا خودشو خیس میکرد، وقتی خوابشو خیس میکرد، اینا نشونه هایی بود که از دید معتقدان کیندوکی نشون میداد که اون شخص توسط کیندوکی تسخیر شده و میبایست واسش مراسم پاکسازی و تطهیر انجام بدن. فقط اریک همچین اعتقادی نداشت. خیلی از مهاجرانی که از کنگو اومده بودن لندن توی این اعتقاد اصلا غرق بودن. این اعتقاد انقدری بین اینا رایج بود که طبق آماری که به دست اومده مشخص شده که توی کنگو حدود 14,000 تا بچه به خاطر این مسئله، به خاطر اینکه بهشون شک داشتن که نکنه کیندوکی وارد بدنشون شده، از خانواده هاشون جدا شدن یا حتی طرد شدن. شاید گیج شده باشید. بهتر با یه مثال واسهتون خیلی واضح‌تر توضیحش بدم. مثلا شما یه شخصی هستید که به کیندوکی معتقدید. یه همسایه دارید، شما با هم رفت آمد میکنید، خیلی با هم جورید و رابطتون خیلی خوبه. یه روز این همسایه مریض میشه. بعد شمایی که به کیندوکی اعتقاد داری به خودت میگی که ما همه جا با هم بودیم، خیلی هم با هم دوست بودیم، چرا اون مریض شده، چرا من نشدم؟ پس احتمالاً کیندوکی وارد بدنش شده که من مریض نشدم و اون مریض شده. فقط اینا نیست، این معتقدا خیلی از چیزهای دیگه رو هم نشونه‌های کیندوکی میدونن. مثلا اینکه یه نفر، یه نوجوان با خانواده‌اش بخواد جواب سالی بکنه، بیادبی بکنه، پرخاش بکنه، میگن که روح کیندوکی وارد جسمش شده و به خاطر همین داره اینجوری به قولی افسار پاری کرده و با خانواده‌اش بد صحبت میکنه. در کل هر چیزی که توی معنی کلمه عادیه اما از دید اونا غیر عادیه، میتونه باعث بشه که اونا فکر کنن که فلان شخص
کیندوکی توی وجودشه. حتی اریک معتقد بود که کیندوکی باعث شده که عموش ایدز بگیره و از دنیا بره. ولی کار به اعتقادات اریک نداریم. اعتقادات هر کسی به خودش مربوطه. در هر حال اریک پسر خیلی خوبی بود و مگالی هم از رابطه‌اش خیلی راضی بود. میرسیم به کریسمس 2010. اریک بالاخره از مگالی خواستگاری کرد، اونم با کمال میل قبول کرد و با هم دیگه نامزد شدن. مگالی زنگ زد به خانواده‌اش. الان دیگه خانواده‌اش اوضاعشون خیلی بهتر شده بود و دوباره برگشته بودن پاریس. مگالی بهشون گفتش که آره با اریک نامزد شده، خیلی خوشحاله، کریسمس هم نزدیکه، از طرفی تولد مامانش هم نزدیک بود. بهشون گفتش که چرا بلند نمیشید بیاید اینجا با هم دیگه تمام این مراسم‌ها رو جشن بگیریم. خانواده هم با کمال میل قبول کردن. دوست داشتن که اون روزا رو کنار هم دیگه بگذرونن و البته در کنار همه اینا بچه‌ها تا حالا لندن نرفته بودن، ولی پیر و جکلین به خاطر اینکه کار می‌کردن نمیتونستن با بچه‌ها برن. پس واسه بچه‌ها بلیط گرفتن، بچه‌ها رو فرستادن و قرار شد که 27 دسامبر خودشون هم برن لندن و به بچه‌ها ملحق بشن. بالاخره خواهر برادرای مگالی رسیدن لندن. مگالی بعد از خودش یه برادر داشت به اسم ایو که ایو 22 ساله بود و اوتیسمی بود. بعد از ایو یه دختر بود به اسم کلی که 20 سالش بود، بعدش کریستی که 15 سالش بود، بعدم یه برادر 13 ساله و یه خواهر 11 ساله. بچه‌ها از اینکه اومده بودن لندن خیلی ذوق زده بودن، مخصوصا که کنار خواهرشون و کنار نامزد خواهرشون بودن که نامزد خواهرشون اصلا واسه اونا شوهر خواهر محسوب نمیشد، مثل یه برادر بود، خیلی دوستش داشتن. اریک هم اونا رو خیلی دوست داشت و ارتباطشون خیلی با هم دیگه خوب بود. این اولین باری نبود که اریکو میدیدن. اریک و مگالی قبلا رفته بودن پاریس و پیر و جکلین دیده بودنش و مثل پسر خودشون دوستش داشتن. اریک هر روز به یه بهونه بچه‌ها رو میبرد بیرون، دوست داشت بهشون خوش بگذره. هر روز میرفتن لندن گردی. ولی بچه‌ها یه چیزایی رو درباره رابطه اریک و مگالی نمیدونستن. اینکه اریک و مگالی تازگی‌ها با هم دیگه آشتی کرده بودن و به مدت 3 ماه رابطه‌شون رو قیچی کرده بودن. و به جز همه اینا توی 3 ماه گذشته مگالی توی یه پناهگاه زندگی کرده بود. اونا این قضیه رو مثل یه راز بین خودشون نگه داشته بودن. اینکه چقدر رابطه‌شون سمیه، اینکه اریک اصلا اون چیزی که نشون میده نیست، بلکه یه آدم خیلی خشن و کنترلگره. اریک حتی اجازه نمیداد مگالی با دوستاش بره بیرون. خیلی وقت بود که پای تمام دوستای مگالی رو از زندگیش بریده بود. اجازه نمیداد مگالی آرایش بکنه. اجازه نمیداد واسه خودش بره این ور اون ور بگرده. ولی خب همونطور که زیاد دیدیم توی این موارد اینجوری که دختری که اینجوری کنترل میشه، طرف بهش میگه این کارو بکن اون کار نکن، مگالی فکر میکرد تمام اینا از دوست داشتنه. با وجود اینکه واسش آزاردهنده بود، اما از طرفی خوشحال بود. میگفت که خب دوستم داره که داره انقدر بهم سخت میگیره. حتی سر قضیه کیندوکی هم این دوتا اون اوایل با هم دیگه خیلی مشکل داشتن. وقتی که اریک واسه اولین بار درباره کیندوکی با مگالی صحبت کرد، مگالی یه جورایی توی دلش بهش میخندید. با خودش میگفت این چرت و پرتا چیه که این داره درباره‌اش صحبت میکنه؟ این اعتقادات مزخرف چیه؟ بعد اولش اینجوری بود که آها چه جالب، راست میگی فلان. ولی به مرور که گذشت، خود مگالی هم احساس کرد که خب حرفای اریک خیلی هم غیر منطقی نیست و کم کم اونم داشت کیندوکی رو باور میکرد. اریک واسه مگالی تعریف کرده بود که وقتی سنش کمتر بوده، مثلا توی جمع دوستاش نشسته بوده که یهو میدیده چند تا موش دارن رد میشن، بعد به دوستاش میگفته که وای موش اومده توی خونه. ولی دوستاش هر چقدر نگاه میکردن متوجه منظور اریک نمیشدن، میگفتن که اصلا موشی توی خونه نیست. یعنی اریک یه سری موشای خیالی رو میدیده. یا چند بار کابوس دیده که یکی از برادراش توی کابوسش میخواسته بکشتش و از شر روح کیندوکی خلاصش بکنه. اریک مرتب در حال خونه و شهر عوض کردن بود. کافی بود بره توی یه خونه ساکن بشه، یه روز 2 روز بعد یه چیزی میدید، به خیال خودش میگفت که خب روح کیندوکی این خونه رو تسخیر کرده و از اون خونه میرفت توی یه خونه دیگه. یا حتی بعضی وقتا عوض کردن خونه واسش کافی نبود. کلا احساس میکرد که فلان شهر تسخیر شده به دست کیندوکی و شهر رو ترک میکرد و میرفت توی یه شهر دیگه. از یه جای به بعد دیگه اون موشای خیالی رو نمیدید. برای همینم احساس کرد که خب درمان شده. بعد واسه اینکه یه وقت دوباره اسیر کیندوکی نشه، رفت دست به دامن یه کشیش نیجریه‌ای شد که کشیش بهش کمک بکنه تا روحش همیشه پاک و زلال بمونه. ولی هیچ کدوم این مسائل مگالی رو نترسونده بود و باعث نشده بود که رابطه‌ش رو تموم کنه، یا دلیل قهری که توی اون 3 ماه داشتن اصلا این نبود، بلکه یه مسئله دیگه اتفاق افتاده بود. اواخر سال 2008 یکی از دوستای مگالی به اسم نایومی که 19 سالش بود واسه تعطیلات میاد خونه مگالی و اریک میمونه.
همونطور که گفتم اریک آدم خیلی خوشمشربی بود، همه دوستش داشتن و کلا نایومی انقدر که توی جمع با این دو نفر حال کرده بود دوستش بیاد و یه مدت پیششون بمونه که اتفاقا همه چی هم خوب پیش رفت. نایومی راضی بود از تعطیلاتش تا اینکه یه روز در حالی که نشسته بود کنار اریک و مگالی و داشت فیلم نگاه میکرد دستشو کرد توی دهنش و شروع کرد ناخن جویدن. یعنی کاری که نباید میکرد رو جلوی اریک کرد. اریک به محض اینکه این صحنه رو دید مثل برق از جاش پرید، رو کرد سمت مگالی و داد زد، گفت نایومی تسخیر شده، کیندوکی نایومی رو تسخیرش کرده. تا 3 روز آینده به خاطر اینکه اریک فکر میکرد نایومی به دست کیندوکی تسخیر شده تمام تلاشش رو کرد که مثلا این روح رو از بدن نایومی بکشه بیرون. به نایومی اجازه نمیداد غذا بخوره، بهش اجازه نمیداد آب بخوره، مجبورش میکرد که پا به پای خودش و مگالی بشینه به زور دعا بکنه. یه بار که نایومی مجبوری اومده بود کنار مگالی نشسته بود و داشت دعا میخوند، چشاش رو هم خوب بسته بود موقع دعا خوندن، یهو اریک میره پشت سرش در حالی که یه قیچی توی دستش بوده. نایومی موهاش خیلی بلند بود، تقریبا میشه گفت تا روی باسنش بود. یه قیچی برمی‌داره و موهای مگالی رو تا اینجا کوتاه میکنه. مگالی جیغ میزد، گریه میکرد، التماس میکرد. چند سال صبر کرده بود تا موهاش انقدر بلند شده بود، ولی اریک اصلا گوش نداد. بهش گفت که بشین سر جات، من میخوام نجاتت بدم. روح کیندوکی الان توی موهاته، من اگر که موهاتو قیچی کنم این روح هم از بدن تو خارج میشه. تا بالاخره بعد از 3 روز، یه روز که اریک رفته بود بیرون و نایومی رو سپرده بود به مگالی که حواسش نبود، نایومی یه تلفن پیدا کرد و به مادرش زنگ زد. گفت هر جا هستی آب دستت بذار زمین و بیا من از دست این دوتا دیوونه نجات بده. مادرش اومد اونجا و خدا رو شکر موفق شد که دخترش رو نجات بده. مگالی ترسید حقیقتا، اگر که اریک بود شاید نمیذاشت که نایومی رو از اونجا ببره. مگالی خیلی ترسید و اجازه داد که نایومی از اونجا بره. درسته که نایومی فقط 3 روز اسیر اریک بود، ولی تا سالیان سال میرفت پیش روانپزشک. هر موقع که توی آینه نگاه میکرد، هر موقع موهاشو میدید، با اینکه دیگه حتی چند سال گذشته بود و دوباره موهاش بلند شده بود، هر موقع که چشمش به موهاش میافتاد یاد اون 3 روز جهنمی میافتاد. از همه اینا بدتر هم این بود که نایومی از مگالی توقع داشت. رابطش خیلی با مگالی نزدیک بود. وقتی که این اتفاق اونجا میافتاد توقع داشت که دوستش بیاد بهش کمک کنه، ولی وقتی که دید دوستش هم داره به دوست پسرش توی شکنجه کردن نایومی کمک میکنه حالش خیلی بدتر شده بود. بعد از اینکه نایومی با مادرش از اونجا رفت، اریک اومد خونه و فهمید که چه اتفاقی افتاده. اینقدر عصبانی شد که شروع کرد به کتک زدن مگالی، در حدی که پای چشم مگالی رو زد کبود کرد. بعدم واسه تحقیر کردنش یه مقدار غذا ریخت کف خونه و بهش گفت خم میشی از روی زمین غذا میخوری. که دیگه اونجا بود که مگالی زد به سیم آخر و بهش گفت که من دیگه نمیتونم این وضعیت رو تحمل کنم. بعدم وسایلش رو جمع کرد، از اونجا رفت و تونست توی یه پناهگاه یه جایی واسه خودش پیدا کنه و بمونه همونجا. اریک انقدر آدم کنترلگری بود که توی تمام مدت رابطش با مگالی واسه هر کاری مگالی میبایست ازش اجازه میگرفت، حتی واسه آب خوردن، حتی واسه حمام کردن. الان مگالی رفته بود یه جایی که هر موقع دلش میخواست میتونست حمام کنه، اگر دوست داشت میتونست آرایش کنه، میتونست دوست و رفیق داشته باشه، میتونست هر موقع دلش میخواد آب بخوره. توی اون پناهگاه مددکارای زیادی بودن که به مگالی و اشخاصی مثل مگالی کمک میکردن که اتفاقا یه مددکارم شخصا داشت کارهای مگالی رو انجام میداد. میخواست بره از اریک شکایت کنه، ولی خب هر بار مگالی از ترسش یا از علاقش یا هر چیزی بهش میگفت که نه فعلا دست نگه دار. ولی اون مددکار خیلی داشت تلاش میکرد، میخواست واسه مگالی کار پیدا کنه، میخواست واسهش یه خونه بگیره. ولی خب اریک بیکار ننشست و توی اون 3 ماهی که مگالی توی پناهگاه بود دورا دور واسهش پیغام پسخون میفرستاد تا بالاخره تونست گولش بزنه و مگالی از پناهگاه دوباره برگشت خونه پیش اریک. بعدم که چند وقت بعد ازش خواستگاری کرد و با هم نامزد کردن و بعدش هم که خواهر برادرای مگالی اومدن اونجا. خواهر برادرای مگالی از همه جا بیخبر، در حالی که هیچ کدوم از این اتفاقاتی که افتاده بود رو نمیدونستن، خوش و خورم کنار خواهرشون و نامزد خواهرشون داشتن تعطیلات رو میگذروندن. تا اینکه یه روز ایو، همون برادرشون که اوتیسمی بود، یه غذایی رو میخوره که بهش حساسیت داشته. به خاطر همینم لب پایینیش باد میکنه، خیلی هم زیاد باد میکنه. به محض اینکه اریک چشمش به لب باد کرده ایو میفته، وحشت میکنه و شروع میکنه به جیغ و داد که ایو تسخیر شده. روح کیندوکی الان توی وجود ایوه. خواهر برادرای مگالی همشون متولد پاریس بودن. موقعی هم که برگشته بودن رفته بودن کنگو،
هیچ حرفی درباره کیندوکی نشنیده بودن. کلاً کیندوکی یه اعتقادی بود که بین آدمای خیلی خرافاتی و خیلی مسن رایج بود. برای همین خواهر برادر میگالی اصلا نمیدونستن که کیندوکی یعنی چی. اریک همینطور که داد میزد، لابلای صحبتاش غیر مستقیم به بچه‌ها فهموند که کیندوکی چیه. بعدم همه‌شون رو متهم کرد به اینکه روح کیندوکی رو توی وجودشون دارن و بهشون میگفت که شما همتون جادوگرید. انقدر بچه‌ها رو ترسوند که شب موقع خواب کریستی با وجود اینکه 15 سالش بود ولی از ترس توی خواب خودش رو خیس کرد. چون که همشون توی یه اتاق خوابیده بودن، اریک هم یکمون برتر بود، کریستی انقدر میترسید که نمیتونست بلند شه بره و لباس زیرش رو بشوره. از ترسش لباس زیرش رو در آورد و زیر فرش قایمش کرد که صبح که دیگه همه از جاشون بلند شدن سریع بره و بشورتش. ولی از بخت بعدش اریک صبح زود اون لباس رو پیدا کرد. بعد هی میپرسید، میگفتش که این مال کیه؟ این مال کیه؟ بچه‌ها همینطور خشکشون زده بود داشتن اریک رو نگاه میکردن که کریستی گفت مال منه. وقتی که اریک فهمید این مال کریستیه، بهش گفت که مگه میشه یه پسر 15 ساله خودش رو خیس بکنه؟ پس تو هم درگیر کیندوکی شدی. روح کیندوکی توی وجود تو هم هست. البته درباره این قضیه خیس کردن 2 تا روایت مختلف هست. یکیش همینی بود که گفتم، یکی دیگه همین که ظاهرا اریک توی دستشویی بوده، کریستی دستشویی داشته، بعد اریک خیلی طولش داده چون که پشت در مونده بوده، لباس زیرش یکم خیس میشه. ولی خب فرقی نداره، در هر صورت اریک این لباس زیر خیس رو که پیدا کرده بود، اینو نشون دهنده این میونست که روح کیندوکی توی وجود کریستیه. بچه‌های دیگه هم توی اون تایم کم خودشون رو خیس نکرده بودن. حتی بچه‌های کوچیک‌تر به خاطر ترس از اریک یکیشون یه بار خودش رو خیس کرد، ولی اریک کاری به اون نداشت. صحبتش این بود که یه پسر 15 ساله بالغ چرا باید این کار رو انجام بده، پس 100% کیندوکی باعثش شده. در صورتی که خب حرفش اصلا منطقی نبود. خیلی هم ممکنه حتی توی سن خیلی بالاتر از ترسشون خودشون رو خیس بکنن. این اصلا چیز عجیب غریبی نیست. مراسم خارج کردن ارواح خبیثه از وجود خواهر برادرای مگالی شروع شد. اریک مرتب به این فکر میکرد که خواهر برادرای مگالی توطئه کردن، اومدن لندن تا اریک رو بکشنش. هر روز مجبورشون میکرد بشینن دعا بخونن، نمیذاش آب و غذا بخورن، دقیقاً همون کارهایی که با نایومی کرده بود. نمیذاش بخوابن. اریک بهشون گفت تا زمانی که وضعیت ایو عادی نشده، وضع همینه. منظور اریک از عادی شدن وضعیت ایو لب باد کردش نبود، چون که باد لبش بعد چند روز خوابید. اریک میگفت که وضعیت اوتیسم ایو باید خوب بشه. یعنی اریک خواهان چیزی بود که اصلا غیر ممکن بود. مگه میشه وضعیت اوتیسم یه آدم خوب بشه؟ اون اوایل این آزار اذیت‌ها در حد همون ممنوعیت‌ها بود دیگه، ممنوعیت غذا خوردن و آب خوردن و خوابیدن. ولی کم کم بعد چند روز این ممنوعیت‌ها جاشو به شکنجه‌های واقعی داد. خونه توی طبقه 8 بود. اریک دونه دونه یقه بچه‌ها رو میگرفت میبردشون لب پنجره از اون بالا. کلهشون اینجوری میگرفت که مجبور بشن ارتفاع رو ببینن و بترسن. بعد بهشون میگفت که باید بپری، باید پرواز کنی، چون جادوگرا میتونن پرواز کنن دیگه. یالا پرواز کن، میخوام پرواز کردن تو ببینم. اگر بتونی پرواز کنی من میفهمم که تو جادوگری و کیندوکی توی وجودته. البته هیچ کدوم از بچه‌ها خب پرواز نکردن، ولی اون چیزی که مد نظر اریک بود، ترسوندن بچه‌ها، با موفقیت انجام شد. هر بار یکی از بچه‌ها رو میبرد لب پنجره تا مرز مرگ بچه رو میترسوند، مینداختشون ور بچه بعدی. حتی با همون بچه اوتیسمی هم این کار رو انجام داد. اریک به بهونه‌های مختلف بچه‌ها رو کتک میزد. بچه‌ها هیچ کس رو نداشتن که ازشون حمایت بکنه. چشمشون به خواهر بزرگترشون بود، ولی خواهر بزرگترشون هم مثل یه ربات پا به پای اریک کارهایی که اریک میکرد رو تکرار میکرد، از اریک پیروی میکرد. هر بارم بچه‌ها گریه میکردن، بهش التماس میکردن، رو میکرد سمتشون و میگفت که حقتونه. به هر حال اریک حق داره. شما به دست کیندوکی تسخیر شدید و این روح باید از بدنتون خارج بشه. بعد از چند روز کلی و خواهر 11 سالش به اریک گفتن که باشه، حق توه. ما 2 تا جادوگریم، هر چی که تو بگی. اونا این حرفو زدن به خاطر اینکه می‌خواستن دهن اریک رو ببندن. چون که اریک توی تمام مدت میزدشون، میگفت که اعتراف کنید که جادوگرید. این 2 تا گفتن که خب ما اینو بگیم تا دست از سرمون برداره، که اتفاقا جوابم داد. اریک دیگه اصلا کار به کار اونا نداشت و تمام تمرکزش رو گذاشته بود روی کریستی. به خاطر اینکه کریستی تنها کسی بود که
توی تمام مدت اصلا نمیگفت که من جادوگرم، مرتب انکار میکرد. هر بار که اریک بهش میگفت بگو جادوگری، میگفتش که نه من جادوگر نیستم. حتی خواهر برادرهاش قایمکی بهش میگفتن بگو تا دست از سرت برداره، ولی کریستی قبول نمیکرد و زیر بار نمیرفت. دیگه الان اریک تمام خواهر برادرها رو گذاشته بود کنار و تمرکزش رو گذاشته بود روی کریستی. حتی دیگه به ایو و وضعیت اوتیسم ایو هم کاری نداشت. هر روز کریستی رو کتکش میزد و تنبیهش میکرد. یه بار حین این تنبیه‌ها کریستی دوباره از ترس خودش رو خیس کرد و این بار که دیگه به دفعه دوم کشیده بود، اریک دیگه مطمئن شد. گفتش که پس تو 100% تسخیر شدی. به خاطر انکارهای کریستی و اینکه خب قبول نمی‌کرد که جادوگره، مراسم تطهیرش روز به روز سخت‌تر و سخت‌تر می‌شد. از اینجا به بعد به مدت چند دقیقه قرار جزئیات خیلی ناراحت کننده‌ای رو بگم. اگر که واقعا تحمل شنیدنش رو ندارید، یه چند دقیقه رد کنید برید جلو. من یه علامتی اینجا میذارم، وقتی که اون جزئیات تموم بشه علامت رو برمیدارم. کریستی مرتب با چکش کتک میخورد. مجبور شد چند بار پیش قورت بده. یه بار اریک دهنش رو باز کرد، یه میله آهنی رو به زور توی دهنش فرو کرد. بعدش یه مقار و یه دنبل آورد و با اونا میله رو قللا توی دهنش و باز شد چند تا از دندوناش بشکنه بریزه تو دهنش. کریستی هم دندوناش رو مجبور شد قورت بده. یه روزم مگالی انبردست آورد داد دست کلی. گفتش که با این انبردسته گوش کریستی رو بپیچون. هر کاری که کرد کلی قبول نکرد. مگالی خودش انبردست رو گرفت و رفت گوش برادرش رو پیچوند. بعدم انقدر کلی رو کتکش زد که کلی مجبور شد این کار رو انجام بده و گوش برادرش رو بپیچونه. اریک و مگالی به نوبت با چاقوی 30 سانتی می اومدن سراغ کریستی، نه اینکه توی بدنش فرو کنن، ولی روی سطح پوستش یه سری زخما رو به وجود می آوردن. یعنی هر روز از بدن کریستی خون تازه داشت میریخت بیرون. و به جز اینا بقیه بچه‌ها رو هم با زور کتک و تهدید مجبور می‌کردن که این کارا رو انجام بدن. حتی چند بار اریک کریستی رو مجبورش کرد که ادرار خودش رو بخوره. موقعی که بچه‌ها اومده بودن اونجا، اریک و مگالی داشتن خونه‌شون رو بازسازی می‌کردن. یه سری کاشی سرامیکی خریده بودن، می‌خواستن که کاشی‌های حموم رو عوض کنن. ولی خب از اونجایی که الان درگیر یه کارهای دیگه‌ای بودن، کار بازسازی خونه‌شون رو دیگه کلاً فراموش کرده بودن. ولی وسایلی که خریده بودن گوشه خونه بود. اریک بچه‌ها رو مجبور کرد که کاشی‌ها رو دونه دونه وردارن و به نوبت برن توی سر کریستی بشکننشون. بچه‌ها هم مجبور می‌شدن که این کار رو انجام بدن. اریک یه بار یه لامپ ورداشت، دهن کریستی رو باز کرد، لامپ رو گذاشت توی دهنش و بهش گفتش که انتخاب با خودته. اگه دهنتو ببندی لامپ خورد میشه و میرزه توی حلقت. تا 1 ساعت دیگه باید دهنتو باز نگه داری. کریستی هم مجبور شد که 1 ساعت تمام دهنشو باز نگه داره تا مبادا لامپ خورد بشه و بریزه توی دهنش. این شکنجه ها توی مدت 3 روز اتفاق افتاد. تا اون 3 روز حدود 130 تا زخم جراحی خیلی ناجور روی بدن کریستی به وجود اومده بود. روز 4 رسید، یعنی روز کریسمس. کریستی دیگه واقعا تحمل نداشت. رو که از سمت خواهرش و بهش التماس کرد که بکشتش. گفت خواهش میکنم منو بکش تا دیگه از این همه درد راحت بشم. ولی مگالی هیچ اهمیتی بهش نداد. اریک بچه‌ها رو مجبور کرد که کل خونه رو تمیز کنن. به هر حال کلی خون توی خونه ریخته بود و کلی ابزار و کاشی خورد شده این ور اون ور ریخته بود. بچه‌ها هم داشتن یواش یواش خونه رو تمیز می‌کردن. حالا شاید واسهتون سوال باشه که چه جوریا بود که اینا این همه توی خونه آشوب داشتن، تعدادشون هم زیاد بود ولی هیچ همسایه‌ای متوجه نشده بود. هر موقع که بساط تطهیر داشتن، مثلا هر موقع که بچه‌ها داشتن شکنجه می‌شدن و جیغ می‌زدن، اریک یه موزیک میذاشت و صداشو هم تا آخر زیاد میکرد. واسه همینم همسایه‌ها تنها چیزی که واسهشون توی اون روزا آزاردهنده بود صدای موزیک زیاد بود. تا اینکه بالاخره رفتن به مدیر ساختمون شکایت کردن. گفتن که ما اصلا آسایش نداریم، هر روز از توی این واحد صدای موزیک میاد. مدیر ساختمون چند بار رفت در خونه‌شون در زد، اونا درو باز نکردن. بعد یه روز با خودش گفتش که خب روی من درو باز نمی‌کنن، احتمالاً از توی چشمی منو می‌بینن که درو باز نمی‌کنن. پس یه لوله‌کش فرستاد در خونه‌شون. به لوله‌کشه گفت که هر جور شده بعد سر از کارشون در بیاری، یه کاری کن مجبور بشن در رو روت باز بکنن، بری داخل نگاه کنی که قضیه چیه. به خاطر اینکه مدیر ساختمون واسش خیلی عجیب بود. میگفتش که چجوری است که صدای موزیک توی خونه میاد ولی هرچی من در میزنم کسی در رو باز نمیکنه. لوله‌کش رفت بالا، حتی در نزد، یکم وایساد اونجا این ور اونور نگاه کرد، دید که صدای موزیک میاد، یه ذره صدای تق و توقم میومد. بعدم رفت پایین و به مدیر ساختمون گفت چیزی نیست، احتمالاً دارن موزیک گوش میدن و میرقصن. که خب به نظر من احتمالاً چون که کریسمس بوده لوله‌کش
میخواسته زودتر برگرده خونه، واسه همین خیلی حال و حوصله نداشته خودش رو درگیر مسئله‌ای بکنه. و یه چیز دیگه که شاید اونم واسهتون سوال باشه اینه که خب چجوری پیر و جکلین متوجه نشده بودن که داره چه اتفاقی واسه بچه‌ها میفته؟ درسته که دور بودن، ولی یعنی اینکه باشون تلفنی هم حرف نمیزدن. چرا؟ توی تمام این مدت اریک بچه‌ها رو مجبور میکرد که پای تلفن به دروغ وانمود بکنن که حالشون خیلی خوبه و داره بهشون خیلی خوش میگذره. واسه همین هم پیر و جکلین اصلا متوجه چیزی نشدن. همون روزی که لوله‌کش اومد سر زد، اریک زنگ زد به پیر و بهش گفت که همین الان بلند شو بیا اینجا، کریستی رو با خودت ببر وگرنه میکشمش. اریک داشت شاخ در می آورد. اصلا تو عمرش ندیده بود که اریک بخواد این شکلی باهاش صحبت بکنه. بهش گفت که چرا، مگه چی شده؟ که اریک گوشی رو داد به کریستی و گفت به بابات بگو. کریستی هم با صدای خیلی آروم و بیحال به باباش گفتش که آره بابا، اگه نیای منو میکشه. بعدم اریک گوشی رو قطع کرد. پیر رفته بود توی فکر، با خودش فکر میکرد که احتمالاً یه شوخی دیگه، سال نو داره میشه، اینا هم میخوان زودتر ما رو بکشونن اونجا، دارن همچین شوخی مسخره‌ای میکنن. بعد رفت به جکلین گفت، ولی جکلین خیلی ذهنش درگیر شد. اونا اصلا از اریک توقع نداشتن. اولا که خب از دید اونا اتفاقی نیفتاده بود که اریک بخواد پسرشون رو بکشه. بعدم اصلا این لحن صدا، این تون صدا از اریک بعید بود. اونا انقدر اریک رو دوستش داشتن که واسه آینده این دوتا داشتن برنامه میریختن. اصلا پیر و جکلین به خاطر مگالی و اریک میخواستن بچه‌ها رو وردارن برن ساکن لندن بشن. پیر میخواست نجاریشو تعطیل کنه بره اونجا شریکی با اریک رستوران بزنه که هم اوضاع خودشون بهتر بشه، هم به دخترش و دامادش کمک بکنه. اریک به خاطر اینکه خودش پدر و مادر نداشت، پیر و جکلین و مامان بابا صدا میکرد. پیر و جکلین اصلا نمیتونستن اون حرفا رو باور کنن. یه چند ساعتی گذشت، منتظر بودن، میگفتن الانه که تلفن زنگ بخوره این دوتا بخندن و بگن که باباتون شوخی کردیم، زودتر بلند شید بیاین لندن، ولی هیچ خبری نشد. حتی پیر خودش رفت دوباره زنگ زد، ولی هیچکس تلفن جواب نداد. تا بالاخره بموها قبول کردن که این یه شوخی نبوده و یه تهدید کاملا واقعی بوده. اونا واسه 27م خودشون بلیط داشتن، ولی از اونجایی که ترسیده بودن تصمیم گرفتن که همون روز 25م راه بیفتن. اما فکرشو بکنید روز کریسمس بود. نه بلیط اتوبوسی وجود داشت، نه بلیط قطار، نه بلیط هواپیما. حتی میخواستن ماشین اجاره بکنن. از پاریس تا لندن با ماشین 6 ساعت راه بود. و ما خودشون ماشین نداشتن. به هر شرکت اجاره ماشینی که زنگ می‌زدن، هیچ ماشینی در دسترس نبود. همه ماشینا رو کرایه داده بودن. هیچ بلیتی هم وجود نداشت. حتی گفتن با قطار سریع سیر بریم، اما بلیتی هم واسه اون وجود نداشت. ولی پیر و جکلین هر چقدر تلاش میکردن نمیتونستن به موقع خودشون اونجا برسونن و خیلی دیر شده بود دیگه. پس تصمیم گرفتن که از روی اجبار صبر کنن تا 27م و با همون پروازی که خودشون از قبل گرفته بودن برن لندن تا ببینن اونجا از چه قراره. اریک رفت توی حموم و وانو آماده کرد، آبو باز کرد و آب سرد داشت آروم آروم میریخت توی وان. حتی آب گرم رو هم باز نکرد. دونه دونه بچه‌ها رو مجبور کرد که با همون آب سرد خودشون رو بشورن تا اینکه نوبت رسید به کریستی. ولی کریستی دیگه هیچ رمقی واسش باقی نمونده بود. وقتی با کمک بقیه رفت توی وان، یکم بعد از هوش رفت و سرش رفت زیر آب. متاسفانه کریستی بالاخره 25 دسامبر 2010 توی 15 سالگی از دنیا رفت. کسی متوجه نشد که کریستی فوت کرده تا کلی بالاخره نگرانش شد. یه چند ساعتی گذشت، دید داداشش از توی همون نیومد بیرون. رفت بهش سر بزنه که اونجا بود که متوجه شد برادرش از دنیا رفته. از توی وان درش آوردن، ولی هر کار کردن کریستی نفس نکشید و کاملا از دنیا رفته بود. با 999 تماس گرفتن و گزارش غرق شدگی تصادفی یه نوجوان توی وان حموم دادن که خب دروغی بیش نبود. چیزی که عجیبه اینه که اریک اصلا چرا با اورژانس تماس گرفت؟ مگه کلا هدفش همین نبود؟ مگه هدفش کشتن روح کیندوکی نبود؟ خب الان که کریستی که از دید اریک یه جادوگر بود از دنیا رفته بود، خب اریک کار بدی از دید خودش انجام نداده بود، پس چرا با اورژانس تماس گرفت؟ ساعت 8 شب کلی با پیر تماس گرفت و بهش خبر فوت کریستی رو داد. وقتی که پلیس و اورژانس رسیدن اونجا، خیلی زود از سر و وضع خونه و بچه‌های قد و نیم قدی که خیس جلوی پلیسا وایساده بودن و با ترس و لرز داشتن نگاهشون می‌کردن و البته ابزاری که توی خونه پیدا کردن که همه‌شون روشون لکه‌های خون بود و قطرات خونی که روی در و دیوار بود، متوجه شدن که به هیچ عنوان قضیه غرق شدگی ساده نیست و این بچه قطعاً به قتل رسیده.
اریک و مگالی همون موقع بازداشت شدن. اریک تو کل مدت میگفتش که من اسکیزوفرنی دارم. بچه که بودم یه ضربه خیلی ناجور به مغزم وارد شده، یه جورایی قدرت تصمیم گیری ندارم، یکم توهمیم و خلاصه میخواست یه طوری از در دیوونگی وارد بشه. یعنی بگه که من لحظه‌ای که داشتم این کارا رو میکردم تعادل روحی روانی نداشتم. مگالی هم توی تمام مدت میگفتش که من اصلا به کیندوکی اعتقاد نداشتم. از ترس و به خاطر اینکه تحت کنترل این آدم بودم مجبور بودم پا به پاش این کارا رو انجام بدم. ولی هیچ کس حرفاشون رو باور نکرد. قرار شد که واسه دادگاه اریک و مگالی به جای قاضی یه هیئت منصفه تشکیل بشه و اونا تشخیص بدن که این دو نفر گناهکارن یا بیگناه. وکلای اریک به جز آسیبای مغزی و اسکیزوفرنی اشاره کردن به کودکی سخت اریک. میگفتن که این بچه شرایط خیلی بدی داشته، از بچگی خب توی کنگو بوده، یه سری خرافات رو به زور توی مغزش فرو کردن، عموش جلوی چشم خودش ایدز گرفته و از دنیا رفته و بلا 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 کلی حرفای دیگه. ولی خب حرفاشون اصلا خریدار نداشت. میگفتن که اریک هیچ گناهی نداشته. این وقتی که یه عالم بچه یهو با هم اومدن اونجا به خاطر اون وضعیت توهمی بودنش و به خاطر شرایط سخت کودکیش احساس کرده که اینا واسهش یه تهدیدن. احساس کرده اینا میخوان بیانو بکشنش. هر کاری هم که کرده از روی ناچار و واسه این بوده که توی ذهن خودش از خودش داشته دفاع میکرده. تیم دفاعی مگالی هم همچنان میگفتن که مگالی تحت کنترل بوده و مجبور شده که این کارا رو انجام بده. ولی کلی توی دادگاه علیه خواهر بزرگترش مگالی شهادت داد و گفتش که اصلا اینطوری نیست. خواهر ما اتفاقا از اریک بیشتر به کیندوکی اعتقاد داشت. ما از اریک توقعی نداشتیم ولی از خواهرمون توقع داشتیم. مگالی نه پشیمونه نه ناراحته. ما بارها و بارها بهش التماس کردیم که جلوی اریک رو بگیره ولی هر بار بهمون نگاه میکرد و میگفتش که هر چی سرتون بیاد حقتونه. 1000 بار بلجبار ازش معذرت خواهی کردیم و گفتیم باشه قبوله، ما جادوگریم، ما تسلیمیم. ولی نه تنها اعتنا نکرد بلکه پا به پای اریک ما رو کتک زد و شکنجمون کرد. من مطمئنم اون هنوزم توی باورهای خودش غرقه و فکر میکنه ما جادوگریم. اون اصلاً و ابداً تحت کنترل اریک نبود و خودش هم داشت از عذاب دادن ما لذت می‌برد. هیئت منصفه 26 ساعت مشورت کردن و برای قتل درجه 2 هر دو نفرشون رو گناهکار شناختن. منتها اریک بعد از 30 سال میتونست درخواست آزادی مشروط بده و مگالی هم بعد از 25 سال. حالا اینکه چرا بهشون اتهام قتل درجه 2 رو دادن، به خاطر اینکه میگفتن کریستی حین اون شکنجه ها کشته نشده. یعنی اینجور نبوده که وسط عمل تو لحظه آنی از دنیا رفته باشه. یه شکنجه های خوب بهش وارد شده و چند روز بعد توی وان حموم این اتفاق واسش افتاده. قاضی پرونده آقای دیوید پجت بود. این آخرین پروندهش قبل از بازنشستگیش بود. بازنشستگی یعنی که دیگه بشینی استراحت کنی، آرامش داشته باشی، از دوران بازنشستگیت لذت ببری. ولی قاضی تا مدت‌ها ذهنش درگیر جزئیات این پرونده بود. خب قطعاً ما خیلی چیزهای دیگه رو نمیدونیم. ما به صورت خیلی کلی میدونیم که چه اتفاقایی توی اون چند روز واسه کریستی افتاده و جزئیات دقیقش رو قاضی خب نشسته دونه دونه مطالعه کرده. چه عکس‌هایی که خب ما نمیتونیم ببینیم و قاضی مجبور شده همشون رو ببینه. توی مصاحبه‌ای هم که داشت میگفتش که واقعا هنوز نمیتونم جزئیات این پرونده رو فراموش بکنم. اوایل پیدایش کیندوکی فقط افراد مسن بهش باور داشتن. کلا خرافات معمولا واسه طبقه آدمای خیلی مسن جوانای امروزی خب خیلی کم پیش میاد به چیزای عجیب غریب اعتقاد داشته باشن. ولی خب موقعی که توی کنگو جنگ میشه بچه‌های خیلی کوچیک مجبور شدن که لباس سربازی تنشون کنن و برن واسه وطنشون بجنگن. یعنی یه جورایی بچه‌ها خیلی زود بزرگ شدن. بچه‌ها رفتن جنگیدن. وقتی که جنگ تموم شد و اونایی که نجات پیدا کردن برگشتن خونه، به خاطر سختی‌هایی که کشیده بودن، چیزهایی که دیده بودن، آسیب‌هایی که بهشون وارد شده بود، حتی از سایه خودشون هم خب میترسیدن. برای همین هم کم کم باور کیندوکی توی وجود اونا هم شکل گرفت. یه جورایی انگار اون PTSD جنگ تا ابد همراهشون بود و خب منطقیه. کلا کسایی که میرن جنگ به خاطر اون چیزای وحشتناکی که میبینن همیشه این خاطرات ناجور باهاشون هست. هنوز که هنوزه هم خیلیا توی کنگو این باور رو دارن. از فقیرش بگیر تا ثروتمندش، از جوونش بگیر تا پیرش.
و از بی سوادش بگیر تا با سوادش. یه بار BBC با یه سری از مردم کنگو درباره کندوکی مصاحبه میکنه که بین اونا یه سری افراد بودن که وقتی که ازشون پرسیدن که نظرتون درباره کندوکی چیه، آیا شما بهشون اعتقاد داشتید، میگفتن که آره ما به کندوکی اعتقاد داریم، ما به هری پاتر هم اعتقاد داریم، معتقدیم که هری پاتر واقعیه. Do you watch Harry Potter? That is Kindoki. Yeah. Like I would personally not let my child watch those kind of programs. Harry Potter, Charmed. It's exactly what happens in the situation. You let yourself be accessed. You watch these movies and you see how an evil spirit could go into someone. Yeah. یعنی اگه بری جلوی سکوی 9 4 وایسی میتونی بری داخل، یعنی میتونی شو به جادو تو بلند کنی و بگی وینگاردیوم لویوسا و جسم جلویت از جاش بلند شه بره هوا. از اونجایی که میگن تا ابله در جهان است مفلس در نمیماند، خب توی کنگو به خاطر اینکه خیلیا به این موضوع اعتقاد دارن، یه سری هم دارن این وسط کاسبی میکنن دیگه، یه سریا که خودشونو دکتر خطاب میکنن، در واقع دکتر جادوگر، که خیلیا میگن بریم پیش اینا تا درمان بشیم. بعد این دکترها یه سری ابزار مخصوص دارن، یه چیزی مثل یه میله داره که میکنه توی حلق یه نفر و میگه که خب من الان این میله رو میکنم توی حلقت، بعد میکشم بیرون و کیندوکی از بدنت میاد بیرون. که اتفاقا یه بار یه وکیل کنگویی میره پیش یکی از همین افرادی که خودشونو دکتر خطاب میکردن، بهش میگه که فکر میکنم احساس میکنم پسرم به دست کیندوکی تسخیر شده. حالا قضیه از چه قرار بوده؟ پسر این آقا داشته میرفته مدرسه، خودکار نداشته، خودکار باباشو ور میداره با خودش میبره مدرسه. بعد همون روز وکیله داشته میرفته بیرون، توی خیابون بوده که تلفنش زنگ میخوره، بعد یه نفر داشته باهاش قرار ملاقاتی میذاشته. این دست میکنه توی کیفش که خودکارش رو در بیاره که آدرس رو بنویسه، میبینه خودکارش نیست. بعدم تلفن قطع میشه و خلاصه اون قرار ملاقات رو این آقا به خاطر اینکه خودکار نداشته از دست میده. بعد که میره خونه متوجه میشه که پسرش خودکارش رو برداشته. بعد به خودش دو تا چارتا میکنه، میگه که این که پسر من همین روز به خصوص که قرار بوده من یه مشتری خیلی خوب داشته باشم خودکار منو برمیداره، به خاطر اینه که کیندوکی تسخیرش کرده، کیندوکی خواسته رزق و روزی زندگی منو از بین ببره، باعث شده که پسرم خودکار منو بدزده. بعدم پسرشو میگیره زیر باد مشت و لگد که چرا خودکار منو برداشتی. البته مشکلش خودکار نبوده، میگفته که تو باعث شدی من این موقعیت رو از دست بدم. از اون ورم ترسیده که بچهش به کیندوکی دچار شده باشه، رفته بوده پیش این جادوگر که یعنی یه داروی چیزی بده تا پسرش خوب بشه. یعنی دیگه فکرشو بکنید وقتی یه وکیل همچین کاری رو انجام بده، از آدمای عادی چه توقعی میتونی داشته باشی؟ اون وکیل کلی هم هزینه کرد، خب این دکترها اینطوری ویزیت میگیرن، کلی چرت و پرت بهت میدن، کلی ابزار بهت میدن و خلاصه حسابی میچاپنت. بعد در کنار اشخاصی مثل این آقای وکیل که خب پول داشته، خیلی از خانواده‌های کنگویی از اول تا به الان پولش رو نداشتن که بتونن مثلا بچه‌هاشون رو ببرن تطهیر کنن یا به این دکترها مراجعه بکنن، تصمیم میگیرن که خودشون کارو بگیرن تو دست. مثل اتفاقی که توی آپارتمان مگالی و اریک افتاد، جنگیری که به دست خود خانواده انجام شد. این ویدیو رو میخوام با نامه پیر پدر کریستی که توی دادگاه خونده شد تموم بکنم. کریستی تو شرایطی باور نکردنی و ظالمانه به دست افرادی که عاشقانه دوستشون داشت و بهشون اعتماد داشت کشته شد. اینکه خواهر خودش مگالی هیچ کاری واسه نجاتش نکرد، درد و رنج ما رو بیشتر و بیشتر میکنه. من به جای یه فرزندم در واقع 2 تا از فرزندامو از دست دادم. کریستی به دست خواهرش از دنیا رفت و خواهرش هم با بلایی که سر اون آورد برای همیشه واسه ما مرد. اگه کریستی زنده بود الان 29 سالش بود. خب اینم از ویدیوی امروز. امیدوارم که شب خوبی داشته باشید. تا ویدیوی بعدی. فعلا خداحافظ و شبتون بخیر.